به نام خدا، سلام عرض می‌کنم خدمت همه دوستان عزیز، همراهان گرامی کانال شهر خورشید. میلاد رضایی هستم و خیلی خوشحالم که با تحلیل دیگری در خدمت شما هستم. تحلیل امروز یک کمی متفاوته و شامل 2 بخشه. بخش اول صحبت‌هایی است که خودم دارم خدمتتون تقدیم می‌کنم و بخش دوم صحبت‌های یک کارشناس ایرانی، البته در جبهه‌ای هست که آمریکایی‌ها هستن و از دید اون کارشناس می‌خوایم مطالب رو با هم دیگه بررسی کنیم. دقت داشته باشین آقای علی واعظ اومده اعلام کرده که اگر این بار جنگ بشه ایران روزی 2000 موشک رو میتونه شلیک کنه و به سرعت داره زیرساختاش آماده میکنه. میخوایم بپردازیم ببینیم آقای واعظ کیه، چرا این حرفو زده و آیا این حرف درسته یا نه. اینم بخش اوله. و اما بخش دوم اومدم صحبت هایی که آقای واعظ داشته و نظراتی که در برنامه‌های مختلف بیان کردن، در اندیشکده یا جای دیگه اینا اومدم بیان کردن و همشو جمع کردم، دادم هوش مصنوعی در قالب یک تحلیلی که از زبان خود ایشون داره بیان میشه، این صحبت‌ها رو بهش گوش میدیم، می‌بینیم نظر اینها چیه. یعنی داریم دیدگاه خود طرفو بدون هیچ گونه دخل و تصرفی از طرف خودمون بررسی می‌کنیم. این یکی از اقداماتی است که با هوش مصنوعی میتونیم انجام بدیم و بازخوردهای خوبی داره. حالا من میذارم اگر دوستان راضی بودن حتما در قسمت توضیحات به نظرشون رو بنویسن که آیا این کار خوب هست یا نه که در برنامه‌های دیگه ادامه بدیم. اما آقای واعظ کی؟ ببینید آقای واعظ یه جوانی هست که به عنوان کارشناس داره در آمریکا در مؤسسات مختلف مخصوصا مؤسسه بحران داره کار میکنه، تحلیل میده. این فرد یک فرد عادی نیست، از این نظر که حالا کاری به خودش ندارم و من اطلاعات دقیق از خودش و شخصیتش و مرام فکریش ندارم. چرا؟ چون ایشون حالا تا وقتی اینجا بودن زیر دست آقای هاشمی رفسنجانی، حلقه نزدیک ایشون و اصلاح طلبایی که الان هستن اون موقع جزء طیف‌های دیگه بودن، خودشون رو معرفی می‌کردن و هنوز متحد نشده بودن. این آقای واعظ دست اینها میچرخید. بعدن میره آمریکا با ارتباطاتی که وجود داره اونو شغل خوبی بهش میدن در مؤسسه بحران. از همونجا به عنوان فرد مرتبط بین طرف آمریکایی و طرف ایرانی خاص داره فعالیت میکنه. البته سراغ رئیس جمهور رفته، مسعود پزشکیان با دیدار داشته، رئیس جمهورهای قبلی بوده خیلی پیش اونها باشون صحبت کرده، با وزرا با ظریف صحبت‌های زیادی داشته. این فرد آقای واعظ از این جهت مهمه که ایشون در ایران، یعنی من کاری میگم باز به خود آقای واعظ ندارم، من نمیدونم ایشون جزء این حلقه هستن یا نه، اما افرادی که جزء اون یهودیان مخفی در بخش ایران محسوب میشن، آقای واعظ سخنگوی این جماعت در آمریکا است و پل ارتباطی این جماعت با اندیشکده‌های آمریکایی و مقامات آمریکایی محسوب میشه. در واقع اون طیف حلقه مخفی یهودیانی که در ایران سالیان سال پنهانی داشتن صحبت میکردن، آقای واعظ زبان اینها محسوب میشه. از این نظر خیلی مهمه. بازم عرض میکنم این آقای واعظ با رئیس جمهور ما برخورد داشته، با مقامات عالی رتبه برخورد داشته. این به این معنی نیست که اینها همشون جزء اون حلقه یهودیان مخفی هستن، خیر. رفت آمدش با مقامات ایرانی در چارچوب همون رفت آمد دیپلماتیک بوده که می‌خواسته اطلاعات کسب کنه اون جای خودش به عنوان یک کارشناس. اما پشت پرده ایشون با اون حلقه یهودیان مخفی ارتباطات خاصی دارن و شاید هم خودشون حتی خبرم نداشته باشن، اما رسما سخنگوی این حلقه هستن و احتمال زیاد خودشون هم میدونن چه خبره. حالا بگذریم. ایشون اعلام کرده که اگر این بار جنگ بشه ایران با 2000 تا موشک میتونه روزانه حمله کنه و این عدد خیلی خیلی عجیب و غریبی از نظر آمریکایی‌ها محسوب میشه. هرچند که از نظر ما ایرانی‌ها در جنگ اول هم انتظار داشتیم تا روزی 1000 موشک هم شلیک بشه، اما ما می‌بینیم که در کل جنگ چیزی در حدود 500 600 تا موشک در 12 روز شلیک شد و بخش عمده از این اتفاق بابت این بوده که زیرساخت‌های حمل و شلیک موشک دچار آسیب شدن، اونم به صورت غیر مستقیم و مستقیم. البته غیر مستقیم یعنی از طریق خرابکاری‌هایی که در سیستم‌های مختلف، مثلا میگم حمل موشک بوده، سیستم‌های اطلاع رسانی بوده، سیستم‌های جی پی اس بوده، حالا انواع اقسام چیزهای مختلف، خرابکاری که آمریکایی‌ها و هژمون غرب انجام دادن نذاشتن که در روزهای اول ایران اون حجمی که میخواد استفاده کنه، خصوصا از موشک‌هایی که آماده کردن برای تخریب گسترده. یعنی فشار آوردن به ایرانی‌ها که ریسک استفاده از این موشک‌ها بالا بره و به همین دلیل ایران سراغ اونها نرفت در روزهای اول و اگر دقت کرده باشید در روزهای بعدی سراغشون رفته بود. و بخش بعدی، بخش مستقیم، همون ریزپرنده هایی بودن که از داخل ایران شلیک می‌شدن، ماشین‌های حمل موشک رو هدف قرار می‌دادن.
خب در تحلیلی که آقای واعظ داره این بار میگه اینها دیگه اون ایران تونسته این مشکل رو رفع کنه، دست گذاشته روی نقاط ضعف خود، زیرساختاش با سرعت داره گسترش میده و خودش آماده کرده که تا روزی 2000 موشک هم شلیک کنه. ببینید خیلی ها میگفتن که اگر این بار جنگ بشه ایرانی ها نمیذارن اون اتفاقی که قبلا رخ داده تکرار بشه و واقعا هم ایران به این سمت حرکت کرد. ولی خب رهبر ایران یه پله بالاتر رفته و میخواد این بار دکترین شوک از سمت خود ایران اجرا بشه و در واقع این تحلیلی که آقای واعظ داره یک نوع پیامی است از داخل ایران به یهودیان و آمریکایی‌ها که حواستون باشه ایران به این مرحله رسیده و دکترین شوکش آماده کرده و اگر خطایی از سوی اسرائیل سر بزنه ایران این بار با روزی 1000 تا 2000 موشک به اسرائیل حمله خواهد کرد و این چیزی است که عملی شده. این که عرض کردم آقای واعظ سخنگوی اون یهودیان مخفی داخل ایران هست بابت این مسئله است که اینجا و جاهای دیگه این اتفاق بارها تکرار شده. یعنی بارها ایشون اومده صحبت‌هایی مطرح کرده که منفعت اصلی اونها به یهودیان اسرائیل میرسیده و بعد مقامات آمریکایی چیزی دستشون میگرفت. اینجا هم واعظ اومده داره کل یهودیان رو نجات میده، صهیونیست‌ها رو نجات میده، چون میگه و یقین داره به این حرفش که اگر این اتفاق بیفته و این جنگ بشه ایران با 2000 تا موشک کاری میکنه که اسرائیل تو 12 روز هر چقدر ضربه دیده بود این بار چند ده برابر در یک روز ببینه. ببینید 12 روز مثلا 500 تا موشک شلیک شده ایران، این بار شما حساب کنید موجی 2000 تایی بیاد، روز اول هیچ، روز دوم 2000 تاش خورده، چون مخازن پدافند آمریکا و اسرائیل کاملا خالی میشه. غیر از اون موشکی که تیکه تیکه میخوره، دونه دونه میخوره، 20 تا 30 تا میخوره، یه عارضه‌ای داره، یه اثری داره و یک جایی اگر 1000 تا موشک با هم وارد سرزمین محدودی مثل فلسطین اشغالی بشه اون موقع یه عارضه خیلی وحشتناکتری داره و عملا آقای واعظ اومده اعلام هشدار کرده. خب این اعلام هشدار چیزی نیست که ایشون خودش بهش دست یافته باشه یا بر اساس تحقیقات بهش رسیده باشه. رسما شبکه یهودیان مخفی در ایران این پیامو دادن. شک نداشته باشید اینها میدونن که ایران دستشو خیلی خیلی پر کرده، آماده است. مقامات نظامی ارشد ایران که این بار بر قدرت هستن برخلاف مقامات قبل ایران خطوط قرمز متفاوتی دارند. دوستان خیلی مسئله مهمه و این بار اسرائیل بخواد خطایی ازش سر بزنه با شرایط قبلی. ببینید کاری ندارم اگر به طرح جدیدی بریزه، من نمیدونم چه طرحیه، داره میگیم اگر با اون امکانات قبل بخواد حمله کنه بدون اینکه حالا طرح جدید روش حساب کنیم واقعا غافلگیر میشه و تمام داشته‌هاش از بین میره. اینو خود واعظ هم میدونه، خود یهودیان مخفی داخل ایران هم میدونن، اسرائیلی‌ها هم حالا فهمیدن. و صحبتی که باعث کرد اینه که میگه به سرعت داره پدافندش رو خودش تقویت میکنه، نیروهای موشکیش رو تقویت میکنه و برای اینکه حالا اون زهر این خبرم بگیره اعلام میکنه که این 2000 تا موشکی هم که الان ایرانی‌ها بهش دست یافتن قبل از اینکه بخوان بزنن دارن به عنوان یک بازدارندگی ازش استفاده میشه و اون بازدارندگی اینه که الان ایران به یه سطحی رسیده مثل کشوری که سلاح مثلا هسته‌ای داره. حالا نمیخوام قیاس کنم، مثلا اینا با هم فرق دارن، دارم مثال میزنم که جا بیفته تو ذهن مخاطب. مثل کشوری که سلاح هسته‌ای داره ایران الان اگر بخواد اون بازدارندگی خودش رو به دست بیاره یا روی میز بذاره همین 2000 تا شلیکه، چون عملا این 2000 تا شلیک میتونه کاملا اون کشور ثالث فلج کنه. یعنی با یک کشور میجنگه هیچ کشور بعدیش هم میتونه فلج کنه و اینها چیزی نیست که بخواد شوخی باشه. کسی مثل واعظ وقتی این حرفو بیان میکنه مطمئن باشین اصلا در سطحی نیست که بخواد شوخی کنه، بخواد خبر علیکی بگه. این آقای واعظ کسی بود که در سال گذشته حتی معمار مذاکره ایران با آمریکا محسوب میشه به نوعی و اخباری از داخل ایران میومد گاهی بیان میکرد که اصلا قرار نبود گفته بشه و اینها اخبارهایی بود که خط میداد به آقای ترامپ که اون بره به سمت قبول فرضیه یا پیشنهاد حمله اسرائیل به ایران و اینها همش به هم دیگه مربوطه. حالا نمیخوام زیاد توضیح بدم. دوستان اگر آقای واعظ میخوان بدونن کیه میتونن سرچ کنن، اطلاعاتش هست. اگر یه زمانی خودمون خواستیم در مورد صحبت کنیم این اطلاعات عمومی نمیخوام بهتون بدم تکراری باشه، میریم سراغ همون حلقه یهودیان مخفی و کسایی که با واعظ ارتباط داشتن. حالا در کل الان یه تحلیل میذارم با صدای هوش مصنوعی هست این بخش دوم و تو این بخش دوم ما تحلیلی که خود واعظ خبری که داده و صحبت‌هایی که در جاهای مختلف داشته رو با هم دیگه گوش میدیم. اونو از
عرض کردم از زبان خود واعظ در نظر بگیرید. حتی اگر مقادیرش بالا و پایین باشه، به ضرر ایران هم باشه، مهم نیست. عرض کردم هیچ نوع دخل و تصرفی توش انجام نشده. گفته‌های خود واعظ هست، مصاحبه‌هایی که داشته، بیاناتی که جاهای مختلف داشته، همه رو جمع کردم در قالب یک هوش مصنوعی خدمتتون تقدیم می‌کنم که بفهمید دیدگاه این آقا چی هست. حتما اینو گوش بدید تا انتها. یادتون نره دوستان عزیز، خوشتون اومد ما رو به دوستانتون معرفی کنید و کامنت بذارید، بگید آیا این روش خوب هست یا نه. اگر خوبه که در بخش‌های بعدی هم این کارو میتونیم تکرار کنیم، یعنی از نظر و دیدگاه طرف مقابل یا دشمنانمون مباحثی رو بذاریم شما بشنوید که با دیدگاه‌های اونها آشنا بشید. حتما نظراتتون رو بگید. همینجا تشکر میکنم از دوستانی که از ما حمایت کردن. صبر کنید بخش دوم الان بعد از صحبت‌های من براتون پخش میشه. یا علی، خداحافظ. فکرشو بکنین 2000 تا موشک همزمان آسمون رو بشکافن و همشون هم یه هدف داشته باشن. نه، این یه صحنه از یه فیلم اکشن نیست. این تهدیدیه که گفته میشه ایران علیه اسرائیل مطرح کرده. امروز میخوایم یکم عمیق‌تر بشیم، از این تیترهای جنجالی عبور کنیم و ببینیم این ماجرا واقعاً چقدر شدنیه. یعنی یه تهدید واقعیه یا فقط یه حرکت هوشمندانه توی بازی شطرنج سیاسی منطقه. 2000. تمام بحث ما سر همین عدده. عددی که قراره همه چیز رو تغییر بده. ببینید، ما دیگه داریم در مورد چند تا راکت حرف نمیزنیم. داریم در مورد یه عددی صحبت میکنیم که هدفش دقیقاً اینه که بترسونه و تحت تاثیر قرار بده. ولی خب معنی واقعی این عدد چیه؟ آیا فقط میخوان بگن ما اینقدر توان نظامی داریم یا یه پیام خیلی ظریف‌تر و پیچیده‌تر پشت این قضیه هست؟ و این همون جاییه که این ادعا ازش میاد. از زبان علی واعظ، یکی از تحلیلگرهای گروه بین‌المللی بحران. اون چی میگه؟ میگه کارخونه‌های موشکی ایران شبانه روز دارن کار میکنن و هدفشون شلیک همزمان 2000 موشکه، نه مثل قبل 500 تا، اونم تو 12 روز. یعنی دیگه صحبت از یه درگیری کوچیک نیست، حرف از یه حمله تمام عیاره. خب این ما رو به یه سوال اساسی میرسونه. این یه هشدار واقعیه که توانایی ایران رو نشون میده یا فقط یه بلوف خیلی بزرگ توی بازی پوکر خیلی خطرناکه؟ خیلی خوب، بیایم یه لحظه این حرفا و تهدیدا رو بذاریم کنار و بریم سراغ بخش فنی ماجرا. یعنی واقعاً از نظر تکنیکی ایران میتونه همچین کاری بکنه؟ بیایید ببینیم واقعیت‌ها چی میگن. اینجا تفاوت رو قشنگ میبینید. قبلاً حرف از حدود 500 تا موشک بود که تو 12 روز شلیک شده. تهدید جدید چیه؟ 2000 تا موشک، اونم همزمان. ببینید، این یه تغییر خیلی بزرگه. دیگه استراتژی جنگ فرسایشی نیست. این یعنی یه ضربه کاری که هدفش فلج کردن کامله. هدف فقط زخمی کردن نیست، هدف از پا انداختن حریفه. خب، برای اینکه ببینیم این تهدید چقدر جدیه، باید به توانایی‌های تهاجمی ایران نگاه کنیم. این چیزی نیست که یه شبه به وجود اومده باشه. ایران سال‌هاست که داره روی این زیرساخت کار میکنه. انباری با حدود 2500 موشک بالستیک، موشک‌های پیشرفته سوخت جامد که خیلی سریعتر آماده شلیک میشن، پرتابگرهای متحرک که به راحتی میشه جابجاشون کرد تا از حمله‌های پیشگیرانه در امان باشن. همه اینها قطعات یه پازلن که کنار هم چیده شدن تا یه حمله غافلگیر کننده و بزرگ رو ممکن کنن. اما خب، اون طرف ماجرا چی؟ اسرائیل یکی از پیشرفته ترین سیستم‌های دفاعی دنیا رو داره. از گنبد آهنین برای موشک‌های کوتاه‌برد گرفته تا فلاخن داوود و سیستم پیکان برای موشک‌های بالستیک. ولی هر سپری یه نقطه ضعفی داره. چالش اصلی اینجاست. تعداد راهگیرها محدوده. استراتژی ایران دقیقاً همینه. روی کیفیت یه موشک حساب نکرده، روی تعداد خیلی زیاد و همزمان حساب کرده. یعنی سوالی نیست که آیا سیستم دفاعی میتونه یه موشک رو بزنه. سوال اینه که آیا میتونه 2000 تا موشک رو همزمان بزنه. اینجاست که آسیب پذیری خودش رو نشون میده. پس اگه بخوایم به سوال آیا واقعاً میتونن این کارو بکنن جواب بدیم، جواب یه شاید خیلی پیچیده است. ولی این ما رو میرسونه به یه سوال مهمتر. اصلاً چرا دارن اینو با صدای بلند جار میزنن؟ اینجاست که بحث از مهندسی و موشک وارد روانشناسی و بازدارندگی میشه. و این دقیقاً اصل ماجراست. چی میشه اگه بگیم سلاح اصلی خود اون 2000 تا موشک نیست، بلکه خود عدد 2000؟ یعنی خود این عدد سلاحه.
این عدد 2000 یه پیام بی هدف نیست، یه پیام کاملا حساب شده است که برای 3 تا مخاطب مختلف فرستاده میشه. مخاطب داخلی یعنی مردم خود ایران که پیامش اینه: ما کوتاه نمیایم و قدرت پاسخ سخت رو داریم. مخاطب منطقه‌ای یعنی اسرائیل و کشورهای دیگه که پیامش اینه: هزینه هر جنگی با ما به شکل غیرقابل تحملی بالاست. و مخاطب بین‌المللی یعنی آمریکا و اروپا که پیامش اینه: مواظب باشید، یه درگیری تو این منطقه میتونه خیلی سریع از کنترل همه خارج بشه. تمام این کارها تو یک کلمه خلاصه میشه: بازدارندگی. بازدارندگی یعنی چی؟ یعنی هنر برنده شدن توی جنگ بدون اینکه حتی یه گلوله شلیک کنی. یعنی کاری کنی که طرف مقابلت یه لحظه مکث کنه و با خودش بگه واقعاً میارزه که این ریسک رو بکنم؟ اما خب بازدارندگی یه بازی خیلی خطرناکه. یه اشتباه کوچیک تو محاسبات میتونه یه فاجعه به بار بیاره. پس سوال اینه: اگه این بازدارندگی جواب نده و تنش‌ها بیشتر بشه، چی پیش میاد؟ بیایید 3 تا سناریوی احتمالی رو با هم بررسی کنیم. تحلیلگرا 3 تا پله برای بالا رفتن تنش در نظر میگیرن. پله اول یه سناریوی محدوده، یعنی یه تبادل موشکی کنترل شده و بعدش هم فشارهای شدید دیپلماتیک برای آتشبس. پله دوم سناریوی متوسطه، یه حمله بزرگتر که هدفش زیرساخت‌های کلیدی مثل بندرها و نیروگاه‌ها. اینجاست که سیستم‌های دفاعی واقعاً تحت فشار قرار می‌گیرن. و پله سوم سناریوی شدیده، یعنی همون موج 2000 موشکی شلیک میشه، حمله‌ای که برای درهم شکستن کامل دفاع و ایجاد یه خسارت ویرانگر طراحی شده. خب، ما هم توانایی فنی رو بررسی کردیم و هم پیام استراتژیک پشت این ماجرا رو. حالا وقتشه که همه این تیکه‌های پازل رو بذاریم کنار هم. آخرش باید چه برداشتی از این عدد نگران کننده، یعنی 2000 موشک داشته باشیم؟ بهترین جنبندی که میشه کرد اینه: عدد 2000 بیشتر از این که یه برنامه عملیاتی قطعی باشه، یه پیام استراتژیکه، یه ابزار برای بازدارندگی. پیامی که طراحی شده تا هزینه جنگ رو اونقدر بالا ببره که کسی اصلاً جرأت نکنه به شروع کردنش فکر کنه. و این ما رو با یه سوال نهایی تنها میذاره. یه سوال بزرگتر که فقط به ایران و اسرائیل هم محدود نمیشه. توی درگیری‌های دنیای مدرن، جایی که جنگ اطلاعات و جنگ روایت‌ها حرف اول رو میزنه، آیا ممکنه قدرت یه عدد از قدرت خود اراده جنگیدن بیشتر باشه؟ یعنی تهدید حساب شده از خود عمل قدرتمندتر باشه؟ یه سوال که واقعاً جای فکر داره.